سلام همراهان عزیز، خیلی خوش اومدین به کانال آموزش بافتنی. رویا هستم. اگه منو از آپارات مشاهده میکنین، کانال بافتنی آشپزی، اگه از یوتیوب، کانال آموزش بافتنی. امروز آموزش یه نوع پیچ بسیار ساده و شیک داریم. این مدل بافت رو من اکثر بوتیکا میبینم، توی مدل های بافتنی از جمله روی کلاه و شال و ژاکت و حتی پالتو هم میبافن با همین مدل. گفتم اینو با شما دوستان به اشتراک بذارم آموزشو. این روی کارمونه، اینم پشت بافتمون. من اصلا اتو هم نکشیدم، گفتم همینجوری براتون نشون بدم ببینید که بدون اتو هم چقدر قشنگه. اگه خوشتون اومد حتما لایک رو بزنید، زنگوله رو فعال کنید و منو با ادامه این آموزش همراهی کنید. برای مدلمون یه 15 تا سر میندازیم دونه کوتاهی نخ رو برمون، این نخا رو دو تا کنار هم قرار بدیم. ببین دونه اولمون به این حالته، دومی، سومی، چهار، 5، 6، 7، 8، 9، 10، 11، 12، 13، 14 و 15. خب 15 تا دونه سر انداختیم. یکی از میلا رو به همین روش در میاریم، برمیگردیم، دونه اولیمون رو نمی بافیم، دونه دومی رو به زیر می بافیم، 5 تا دونه هم برو، یکی، دو تا، سه تا، 4 تا، 5 تا رو، یه دونه زیر، مجدد 5 تا رو، یکی، دو تا، سه تا، 4، 5 تا، دونه بعدی یه دونه زیر، برای اینکه تا نخوره بغلش اگه شال خواستیم ببافیم اینا از رو میبافیم که لون نشه. برمیگردیم رج دوم دوباره دونه اولی نبافته به میل میگیریم، این طرف رج دومی و دونه دومی رو از رو 5 تا دونه رو این سمت از زیر، 1، 2، 3، 4 و 5. دونه بعدی از رو یه دونه، 5 تا دونه بعدی دوباره از زیر، یکی، دو تا، سه تا،
4 تا 5 تا 2 تا دونمون از رو میبافیم این سمت، تو این سمت از رو سمت رو نگاه کنید. دوباره برمیگردیم رج سوم. تو رج سوم دونه اولی بافته نمیشه، وقتی برمیگردیم دونه ها بافته نمیشه. اول دونه دومی از زیر، 2 تا دونه بعدی از رو، 1 2 تا 3 تا 4 5 دونه بعدی از زیر، 1 دونه های بعدی 5 تا از رو، 1 2 3 4 5 دونه بعدی یه دونه از زیر، یه دونه از آخریش از رو. دقت کنید به اول و انتهای رجه ها. اگه بخواید اینو برای شال ببافیم به روش من ببافیم که این گوشه هاش لول نشه. رج 4 رسیدیم، دونه اول نبافته، دونه دومی از رو، دوباره 5 تا زیر، 1 2 3 4 5 یه دونه از رو، دوباره 5 تا از زیر. دوستان عزیز، ویدیو رو اگه خوشتون اومد از این مدل بافتمون، ویدیو رو لایک کنید، زنگوله رو فعال کنید، کامنت های زیباتون رو بذارید، انتقادی پیشنهادی داشتید حتما میخونم. کانال آپارات، کانال یوتیوب و کانال اینستاگرام دنبال کنید. خب یه دونه از رو سمت رج پنجم رو دقت کنید. تو رج پنجم مدلمون شکل میگیره. دونه اول نمیبافیم، دونه دومی دوباره یه زیر، 5 تا دونه رو اینجوری میبافیم. نگاه کنید، 1 2 تا 3 تا 4 تا به پنجمی که میرسیم دقت کنید، نگاه کنید یه دور نخا میپیچونیم، 1 دیدید نخا اینجوری میپیچونیم، یه دور روی میل، بعد به این حالت در میاریم. نخ من زرداره میپیچه به زرش که میکنم. یه دونه از زیر، دوباره 5 تا رو باز نگاه کنید، 1 2 تا 3 تا 4 تا پنجمی نگاه صاف کنم، پنجمی یه دور میپیچیم، از دونه رو در میاریم اینجوری، یه آخر زیر، یکی هم که مونده اینجوری از رو سمتم حتما خوب نگاه کنید. دونه اول نبافته، دونه دوم به رو، مدلمون رو دقت کنید. اینجایی که دونه رو من پیچونده بودم به خاطر اینکه اینجا باید شعله باشه، ببین در میاریم آروم، میاریم بیرون، نمیبافیم، 4 تا دونه رو میبافیم، 4 تا دونه زیر، 5 تا دیگه اولی رو ول میکنیم، 1
2 تا 3 تا 4 تا. این پنجمی که اینجا ول کردیم میاییم اینجوری. خب نگاه کنید، اینجوری میبافیم. دیدین؟ حالا یه دونه رو میبافیم، یه دونه رو ببافم دوباره زرگیر کرد. خب باز اینو دقت کنید، دونه اولی که پیچونده بودیم یه دور ول میکنیم، اینجا رهاش میکنیم. 1 2 تا 3 تا 4 تا. پنجمیو که رهاش کرده بودیم میگیریم به میل سمت چپ، میام اینجا دوباره از زیر به این حالت میبافیم. دونه‌ای که از رو میبافیم این سمت. تمام. برمیگردیم پشت کار. پشت کارمونم گفتم اول باف نمیبافیم. و اینجا رو تون تون میبافم. شما دیگه به صورت تصویری نگاه کن. دونه های زیر و به زیر، رو به رو.